خدمت همه عزیزان با خوانش کتاب A Guide to Good Life در خدمت شما هستیم. ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک کنید. Another thing to realize is that although Stoicism is a philosophy, it has a significant psychological component. میگه موضوع دیگری که هست و وجود داره اینه که رواقیگری یک فلسفه ایه که significant یعنی اهمیت، یعنی component هم یعنی مؤلفه، psychological هم یعنی روانی. میگه یک مؤلفه روانی مهمی رو هم داره. Stoics realize that life plagued with negative emotions. میگه رواقیان باور دارن که زندگی تهدید میشه با احساسات منفی، plague یعنی تهدید شدن، به سطوح آمدن، including anger, anxiety, fear, grief and envy. حالا این احساسات منفی چی هن؟ عصبانیت هن، استراب هن، ترس هن، غم هن و حسادت هن. Will not be a good life. چنین زندگی که با اینها تلفیق بشه، با چنین احساساتی، زندگی خوبی will not be a good life. زندگی خوبی نیست و نخواهد بود. They therefore became acute observer of the working of the human mind and as a result became some of the most insightful psychologists of the ancient world. میگه که acute observer، ناظران تیزبین، working of human mind، ناظران تیزبین که عمل کرده انگار ذهن انسان رو بررسی میکردن، became شدند، بالا داشتیم therefore became شدند، بنابراین as a result became some of the most insightful psychologists of the ancient world. شدند برخی از بابصیرت ترین insightful psychologist، روانشناسان دنیای باستان شدند. They went on to develop techniques for preventing the onset of negative emotions and for extinguishing them when attempt at the prevention failed. میگه آنها ادامه دادن to develop، گسترش تکنیک هایی رو، for preventing، برای جلوگیری از onset یعنی حمله، تاختن negative emotion، احساسات منفی، and for extinguishing، از بین بردن آنها، event attempt، وقتی تلاش ها at prevention fail، وقتی که تلاش ها برای جلوگیری کردن از اومدن این احساسات منفی شکست میخوره، اونها راههایی رو ابداع کردن که بشه اونها رو، این احساسات منفی رو فرو نشان و اجتناب کرد از اونها. Even those readers who are leery of philosophical speculation should take an interest in these techniques. میگه حتی اون خوانندگانی که leery یعنی بدگمان، بی‌اعتمادند به philosophical speculation، گمانهای فلسفی، اندیشه‌های فلسفی، should take an interest in these techniques. یعنی میگه این تکنیک ها براشون جالب خواهد بود. Who among us after all would not like to reduce the number of the negative emotions experienced in daily living. میگه چه کسیه که among us، در میان ما، به هر حال
would not like دوست نداشته باشه که کاهش بده شمار احساسات منفی رو که تجربه میکنیم در زندگی روزمره. Although I have been studying philosophy for all my adult life, I was until recently woefully ignorant of stoicism. میگه اگرچه من به مطالعه فلسفه اشتغال داشتم تمام دوران زندگیم رو، یا ادالت یعنی انگار بلوغ، و به مطالعه فلسفه میگذروندم، I was until recently تا همین اواخر بوده که awfully متاسفانه ناآشنا بودم، ignorant بودم نسبت به مکتب رواقی. My teacher in college and graduate school never asked me to read the Stoics, and also I am an avid writer. My teacher میگه استادان من در کالج و در مدارس یا مراکز تحصیلی never asked me هرگز از من نخواستن که در مورد رواقیان بخوانم، اگرچه من avid رایدر بودم، یک همیشه حریص بودم نسبت به مطالعه، مشتاق بودم نسبت به مطالعه. I saw no need to read them on my own و من هیچ نیازی رو به خوندن آثار اونها در خودم نمیدیدم. More generally, I saw no need to ponder a philosophy of life. به طور گسترده تر هیچ لزومی در مطالعه و تأمل درباره فلسفه زندگی نمیدیدم. پاندر یعنی تأمل کردن. I instead felt comfortable with what is. در عوض من felt comfortable راحت بودم با what is for almost everyone. The default philosophy of life. یعنی من راحت بودم با اون چی که تقریبا برای همه انگار دیفالت پیشورز زندگیشونه. که حالا اون چیه؟ اون فلسفه زندگیشون، اون دیفالت فلسفه زندگیشون چیه؟ To spend one's day seeking an interesting mix of affluence, social stature and pleasure. حالا میگه این پیشورزه چی بوده؟ To spend one's days این که سپری کنیم روزهایمون رو در جستجوی یک زندگی که دارای فزونیه، دارای دارندگی بسیاره، سوشال استاتو موقعیت اجتماعی خوب و پلیجر و لذته. My philosophy of life in other world was what might charitably be called an enlightened form of the hedonism. میگه فلسفه زندگی من به عبارت دیگر اگر بخواهیم بلند نظرانه به آن بنگریم نوعی لذت گرایی روشن فکرانه بود. charitably اینجا یعنی بلند نظرانه بخواهیم بهش be called نام بدیم، یک enlightened یعنی روشن فکرانه، یک شکل روشن فکرانه ای از لذت گرایی بود. خب تا اینجا کافیه. اگر از این فایل ها خوشتون میاد ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. ممنون از شما.